سلام دوستای گلم، امیدوارم هر کجای دنیا که باشین حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه یک گاتای ارمنی خوشمزه و ساده رو بهتون آموزش بدم. بریم بهتون بگم به چه چیزایی احتیاج داریم. ما به آرد احتیاج داریم، 3 تا 4 کاپ به آرد احتیاج داریم، به کره احتیاج داریم. 2 تا کاپ میشه که من به اندازه همین 2 تا کره اندازه این میتونین یا رندش کنین یا چارگوش ببرین اینو، بعد حتما سرد باشه. 2 تا قاشق چای خوری بیکینگ پادر، 1 قاشق چای خوری وانیل، 1/4 قاشق چای خوری نمک، 2 عدد تخم مرغ و 1 کاپ ماست احتیاج داریم. من نصف اینو ماست ریختم، نصفشو خامه ترش که همون سار کریم تو آمریکا پره، ولی ایران اگه پیدا نکردین همون 1 کاپ ماست احتیاج داریم استفاده کنین. من ماستو خیلی دوست دارم تو کیکا درست میکنم چون خیلی ترد میشه. اوکی، الان بریم من بهتون بگم. الان 3 تا کاپ آردو میریزیم تو کاسه. من الان این 3 تا کاپ آردو دارم و من وانیل و بیکینگ پودر و نمکمو میریزم اینجا، مخلوطش میکنم. در این مرحله من کره هامو میریزم و باید قشنگ ورزش بدیم که خوب مخلوط بشه. که الان ما ماستم اضافه میکنم. تخم مرغامونو همین میزنیم. اضافه میکنیم به موادمون و شروع میکنیم اینو باید مخلوطش کنیم. اینو باید اینقدر مخلوط کنیم که دیگه به دست نباید بچسبه یا همون دستکشتون. اوکی بچه، من الان اینو میذارم روی سطح تمیزی. مطمئن باشین این سطح کارتون که دارین کار میکنین تمیز باشه. الان اینو میذارمش روی سطح کارم و یه مقداری هم باز دوباره ورزش میدم.
من 4 تا کاپ آرد استفاده کردم. این الان خوبه. الان من اینو میذارمش توی یخچال، میذارمش توی کاسه‌ای، میذارمش توی یخچال حدود نیم ساعت توی یخچال بمونه استراحت بکنه و برمیگردم. الان بهتون میگم چه موادی میخوایم برای داخل گاتا. اوکی، let's go. اوکی دوستای گلم، الان بریم که بهتون بگم به چه چیزی احتیاج داریم برای داخل گاتا. منم الان خمیرم توی یخچال حدود نیم ساعت تا 1 ساعت بمونه توی یخچال خوب میشه. ما برای داخل گاتا یه دونه کاپ شکر احتیاج داریم و یه دونه کاپ آرد احتیاج داریم. مخلوطش میکنم. اوکی، بعد کره رو میزم. بچه‌ها من اینجا یه دونه تخم مرغ دارم با شیر که بعدش مخلوط میکنم برای روی گاتا. الان اینو میذارم کنار چون لازم نداریم. و به کره احتیاج دارم به اندازه 1 کاپ و نصفی کره احتیاج دارم. باید حتما نرم باشه کرمون. برای داخلش نرم میخوایم ولی برای بیرونش حواستون باشه که باید سفت باشه. اوکی بچه، این تقریبا آماده است. من الان میرم که خمیرم رو در بیارم و نشونتون بدم که چجوری باید این دوتا رو با هم دیگه مخلوط کنیم و درست کنیم و اسمبلش کنیم و بذاریمش توی فر. اوکی، let's go. اوکی بچه ها، من الان خمیر رو در آوردم و بریم که یه ورزش هم بدیم. بعد شروع کنیم برای باز کردنش. من الان میرم من یه دونه بزرگ درست میکنم، 2 تا هم کوچیک. بعد اینو گرد بازش کنیم. گردم نشد دیگه بیزی یا هر شکلی خواستین. الان این تمام شد بچه ها. الان میرم یه مقداری از اینو موادش رو میریزم توش. که موادش رو قشنگ میریزیم داخلش. وقتی که ریختیم داخلش اینو جمعش میکنیم. جمعش میکنیم به طرف وسط.
بچه این آماده است. این آماده است. من میذارمش تو ظرفم. و آخرین شما میتونید همین از اینا میتونید همون موادی که درست کردم و 2 تا بزرگش رو درست کنین. من خواستم دیگه 2 تا کوچیک باشه، یه دونه بزرگ. تمام این موادی رو که داشتم دوباره میریزم توش همه رو. بعد یه چیز دیگه بچه ها، اگر خواستین دوست داشتین میتونین داخل اینو با دارچین، مثلا پودر دارچین بریزین، میتونین توشو گردو بریزین و خوشمزهش میکنه. دفعه دیگه میام یاد میدم که چجوری با گردو و دارچین درست کنین که خیلی خیلی خوشمزه میشه. اوکی بچه ها این تموم شد. من اینجا رو تمیز کردم. حالا اون یکی هم میذارم توی سینی دیگه دارم. در این مرحله این آماده است. من میام همینجور با چنگال شکلش میدم، سوراخش میکنم چند تا جا. سوراخش میکنیم. اوکی. الان میام این تخم مرغ و شیریا که داشتم خوب مخلوطش میکنم. اوکی بچه این تموم شد. الان اینو میذارمش تو فر منو از قبل گذاشتم روشن کردم، درجه 350 یا 180 درجه فارنهایت و یه چیزی حدود 35 تا 40 دقیقه طول میکشه درست بشه. بازم یادتون نره گازا با هم دیگه فرق میکنه. فر من شاید با 30 دقیقه باشه، برای شما شاید 35 دقیقه باشه یا 25 دقیقه. شما خودتون چک کنید، وقتی که مثلا طلایی شد و قرمز شد یعنی دیگه درست شده. این خیلی خوشمزه ساده بود. و تنها چیزی که یه خورده دست ورم داره مثلا وقت میکنه این خمیرش بود که بعد ورز میدادیم. امیدوارم که درست کنین و با چای و قهوه لذتش رو ببرین. تا برنامه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. Let's go!